تیتر اول امشب: در سفری از پیش اعلام نشده هیئتی عراقی به نمایندگی از مصطفی کاظمی نخست وزیر عراق وارد تهران شده. نگرانی‌ها از تحرکات منتسب به سپاه پاسداران در عراق در آستانه سالمرگ قاسم سلیمانی. بمب‌افکن‌های B-52 آمریکا زیر ذره‌بین، پرنده‌های سیاه غول‌پیکری که در نزدیکی حریم هوایی ایران جولان می‌دهند. و گفتگو با یک پزشک ایرانی در بوستون که بعد از دریافت واکسن کرونا مدرنا دچار آلرژی شدید شد. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. ساعتی پیش یک هواپیمای بوئینگ دولتی عراق با کد پروازی IA-2 بدون اعلام قبلی وارد تهران شده. گزارش شده مسافران این هواپیما هیئتی به نمایندگی از مصطفی کاظمی نخست وزیر عراقند. در آستانه سالمرگ قاسم سلیمانی نشانه‌هایی از افزایش تنش در منطقه به چشم می‌خوره. رئیس سازمان امنیت گروه حزب الله عراق هم نخست وزیر این کشور رو به بریدن گوشش تهدید کرده. همزمان روزنامه کویتی القبس هم به نقل از منابع ایرانی گزارش داده که سپاه پاسداران انقلاب اسلامی موشک‌های آرش و هواپیماهای بدون سرنشین در عراق مستقر کرده. در طول برنامه آخرین تحولات در منطقه رو با همکارانم و همینطور کارشناسان برنامه بررسی می‌کنیم. پیش از همه بریم به عراق. همکارم ترسک صادقی از اربیل با ماست. ترسک، تحولات خیلی زیاد بوده در ساعت‌های گذشته، از تازه‌ترین‌ها به ما بگو. بله، هواپیمای عراقی وارد ایران شده. همونطور که شما هم اشاره کردید، این هیئت رو که به دستور کاظمی وارد ایران شدند، گرچه خبرگزاری‌های عراقی وابسته به دولت هنوز چیزی دربارش منتشر نکردند، اما ابوجهاد الهاشمی رهبری میکنه، از مقامات سازمان بدر هست و قراره که در این دیدار با مقامات سیاسی و امنیتی ایران گفتگو بکنند. این سفر در حالی است که در چند روز گذشته خصوصا تنش بین گروه‌های مسلح نزدیک به ایران با دولت عراق شدت گرفته. بعد از دستگیری حسام الزرجاوی از مقامات نظامی اصحاب اهل الحق، اصحاب هنچند گفته که اون تحت شکنجه قرار گرفته و به زور اون رو وادار کردند که یعنی اقرار بکنه. الان پرونده سازی شده براش. این موجب شد که بعداً ابو علی عسکری از مقامات امنیت سازمان امنیت حزب الله عراق هم واکنش نشون بده و گفته که گوش مصطفی کاظمی رو میبرن و نباید صبر محور مقاومت رو بسنجه و باید شاهد این باشیم که نگرانی های اینجا البته در عراق هست در مورد تنش هایی که هست در بین گروه های مسلح نزدیک به ایران با نزدیک شدن به روز کشته شدن قاسم سلیمانی و این رو هم معاون رئیس پارلمان عراق هم امروز تایید کرده بود که در این روز باید شاهد یک سری حالا اقداماتی باشند از سوی این گروه ها و این سفرها هم برای اینه که اونطور که ناظران میگن جلوگیری بکنن از هر اقدامی که عراق رو وارد تنش‌هایی بکنه که منجر به جنگ داخلی بشه، اونطور که ناظران در عراق میگن. ترسک صادقی در اربیل عراق، ممنونم از تو. در همین رابطه با روابط ایران عراق اینم بعد اشاره بکنم که کمی پیشتر خبرگزاری بلومبرگ خبری منتشر کرد و گفته که ایران صادرات گازش به عراق رو به شدت کاهش داده. میدونیم که دولت عراق برای تهیه برق در این کشور به شدت به گاز ایران احتیاج داره و این گمانه میره که اگر ایران گازش رو ادامه نده، صادراتش رو به عراق، ممکن عراق برای تولید برق با مشکل روبرو بشه. گفته شده دلیل این کاهش عدم پرداخت بدهی‌های عراق به ایران بوده. یکی دو هفته پیش دو بمب‌افکن B-52 آمریکایی روی آبهای خلیج فارس و مماس با مرز هوایی ایران با اسکورت جنگنده‌های عربی پرواز کردند. بمب‌افکنی که نامش زمانی نوعی مدل مو هم بود و حتی توی فیلم دکتر استرنجلاو ساخته استنلی کوبریک هم نقش آفرینی کرده. امشب B-52 آمریکایی رو زیر ذره‌بین می‌بریم. شب کریسمس سال 1972 میلادی مصادف با دیماه 1351 یک بمب‌افکن B-52 که به الماس لیل معروف بود آماده میشه تا مراکزی رو در ویتنام
بمباران کنه. عملیاتی سری که به بمباران‌های کریسمس معروفه. الماس لیل اون موقع 20 سالش بود و حالا 48 سال بعد 2 بمب افکن B-52 ارتش آمریکا در یک مأموریت 36 ساعته با اسکورت هواپیماهای سعودی، بحرینی و قطری بر فراز خلیج فارس پرواز کردند و دوباره به آمریکا برگشتند. یک نوع نمایش قدرت با هواپیماهای B-52. خب قبل از هر چیز ببینیم این هواپیماهای B-52 چطور هواپیماهایی هستند. B-52 به باف معروفه که فارسیش میشه چاق زشت و گنده نابود کننده. بمب افکن دوربرد استراتژیک B-52 49 متر و فاصله نوک بالهاش هم از همدیگه 56 متر و ارتفاعش تقریبا 12 متر و با 83,000 کیلو وزن واقعا چاقه. از سال 1334 وارد خدمت در نیروی هوایی ارتش آمریکا شده، یعنی الان 65 سالشه و البته انواع مختلفی داره. توی این جدول می‌بینید که آخریش حدود 58 سال پیش ساخته شده. سازنده کیه؟ شرکت هواپیماسازی بوئینگ. میتونن تا ارتفاع 50,000 پایی پرواز کنن، 32,000 کیلوگرم مواد منفجره حمل کنن و بدون سوختگیری 14,000 کیلومتر پرواز میکنن و البته توانایی حمل موشک‌های کروز رو هم دارن. و درست همین توانایی حمل موشک‌های کروزه که میتونه برای ایران نگران کننده باشه. اگر هیچ کشوری توی خاورمیانه به آمریکا اجازه استفاده از پایگاهش رو نده، B-52 میتونه از پایگاه خودش توی آمریکا بلند شه و از فاصله ایمن با موشک کروز به هدف حمله کنه بدون اینکه در تیررس ضد هوایی ها باشه و بعد هم برگرده به آمریکا. مأموریتی که حدوداً 36 ساعت طول میکشه، درست همونقدر که مأموریت اخیر این دوتا بمب افکن در خلیج فارس طول کشیده. این بمب افکن ها همینطور یکی از اضلاع سه‌گانه اتمی ایالات متحده آمریکا رو هم تشکیل میدن. اینا سه تا ضلعشن: موشک‌های قاره‌پیمای زمین پایه، موشک‌های قاره‌پیمای زیردریایی پایه و بمب‌های یا موشک‌های اتمی هواپایه. سه ضلع برای اینکه مثلا اگر دشمن یکی از سه رو از کار انداخت، حمله از جوانب دیگه همچنان امکان پذیر باشه. مثلا در کشاکش جنگ سرد بین شوروی و آمریکا، گاهی تا 12 فروند بمب افکن B-52 مسلح به بمب اتمی 24 ساعته به کمک سوختگیری هوایی توی آسمون بودن که اگر شوروی به آمریکا حمله اتمی غافلگیر کننده‌ای کرد، آمریکا بتونه جواب بده. B-52 نقش مهمی توی جنگ سرد بین شوروی و آمریکا، جنگ ویتنام و همینطور جنگ خلیج فارس داشته. نقش بازدارنده در برابر جنگ‌های اتمی، نقش چماق برای مجبور کردن ویتنام به مذاکره و بمباران به روش فرشی در عراق که باعث تسلیم زودهنگام ارتش این کشور شد و البته نقشش در اون چه که جنگ با تروریسم خونده میشه، مثلا بمباران پایگاه‌های طالبان هم زبان زده. نمایش قدرت روی آبهای خلیج فارس به کنار، دو تا B-52 میتونن 364,000 کیلومتر مربع رو روی آبها رصد کنن، کمک ناوهای جنگی باشن و حتی قادر به مینگذاری در اقیانوس‌ها هم هستن. بمب افکنی منعطف که قابلیت پشتیبانی از نیروهای هوایی و زمینی و دریایی رو هم داره. همینه که از جنگ ویتنام به بعد توی همه جنگ‌های آمریکا حاضر بودن. این هم کابین B-52 که 5 تا خدمه داره. همطور که می‌بینید بخش فوقانی خلبان و کمک خلبان میشینن، پشت به اونها افسر جنگ الکترونیک و پایین افسرهایی که مسئول رادار، ناوبری و کنترل بمب‌ها هستند. ارتش آمریکا بنا داره فعلا این پرنده ویرانگر رو نگه داره و هر از گاهی به مدد تکنولوژی‌های جدیدی که روی این فلز غول‌پیکر سوار کرده، با مانورهای آسمانی سابقه و توانایی این بمب افکن رو به خاطر بیاره، ارزاندامی در برابر دشمناش بکنه و قوت قلبی برای متحدانش باشه. غول بیرحمی که هیچ بعید نیست توی آسمان‌ها 100 ساله بشه.
فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن از پایتخت آمریکا واشنگتن دی سی با ماست. آقای ندیمی، این بمب افکن‌های B-52 در تقریبا تمام جنگ‌های آمریکا در نیم قرن گذشته شرکت کردند، ولی هواپیمای قدیمی است. میخوام ازتون بپرسم که آیا کاربرد عملیاتی هنوزم که هنوزه داره یا بیشتر برای زهر چشم گرفتنه؟ از قدیم گفتن که دود از کنده بلند میشه. بمب افکن B-52 با وجود اینکه نزدیک 60 سال از عمرش الان میگذره، ولی همچنان در لبه فرماندهی استراتژیک هوایی آمریکا قرار داره، هرچند که نسل‌های بعدی اون B-1 B-2 و به زودی هم B-21 وارد خدمت شدن و هستند و بسیار پیشرفته‌تر هستند، ولی همچنان نیروی هوایی آمریکا دست از B-52 بر نمی‌داره، به خاطر اینکه همونطور که فرمودید بسیار هواپیمای منعطفی هست و مأموریت بسیار زیادی رو میتونه به طور عالی انجام بده. البته خب تغییراتی انجام شده دیگه، مثل ویتنام نمیتونه بره روی کشورهای دشمن بمباران فرشی بکنه، به خاطر اینکه مثلا ایران توان پدافند هوایی بالایی داره، ولی با مجهز بودن به 20 موشک کروز در داخل بدنه و در صورت نیاز 12 موشک زیر بالش میتونه ضربات بسیار مهلکی به دشمنش وارد بکنه. از برد دور ایستا موشک‌ها رو شلیک میکنه، برد 1000 کیلومتر مثلا از روی قطر میتونه موشک‌ها رو به سمت تهران شلیک بکنه و چیزی حدود 29 تن مواد منفجره رو به هدفش برسونه. حتی اگه نصف این موشک رو به هدف برسن تاثیر زیادی داره. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی از واشنگتن دی سی با ما. مقامات امنیتی نشویل از احتمال انتحاری بودن و خودکشی در حادثه انفجار این شهر خبر میدن. صبح جمعه و درست در روز کریسمس انفجار بزرگی در شهر نشویل در ایالت تنسی آمریکا رخ داد و در اون یک خودروی کاروان منفجر شد و 3 نفر مجروح شدند. ساختمان‌های زیادی هم خسارت دیدند. پلیس دیروز اعلام کرد بقایای جسدی رو هم در نزدیکی محل پیدا کرده. سولماز شریف همکارم از نیویورک با ما. سولماز، چه جزئیات بیشتری میدونیم در مورد این انفجار که حالا به نظر میاد انتحاری هم بوده؟ ساعت 5:30 صبح روز جمعه همونطور که شما گفتین، اداره پلیس نشویل گزارشی دریافت میکنه مبنی بر تیراندازی در خیابون دوم نشویل. 6 پلیس به محل اعزام میشن که اونجا در واقع پیام کامپیوتری صدای زنانه‌ای از داخل این ماشین آروی میشنون که اعلام میکنه تا 14 دقیقه دیگه بمبی اینجا منفجر میشه. اون 6 پلیس در اون لحظه در واقع به خونه‌های اطراف میرن و محله رو خالی میکنن که در نهایت بمب ساعت 6:30 صبح منفجر میشه. 1 ساعت پیش دقیقاً 5 نفر از این 6 پلیس در جمع خبرنگاران حاضر شدن و گزارشی از وضعیت اون لحظه دادن و همچنین بقیه مقامات آخرین اخبار رو اعلام کردن. مشکوک هستن به شخصی 63 ساله که در واقع هنوز این شخص مشکوک هستش، ولی ماشین آروی رو که داشته تا 1 ماه پیش متعلق به این فرد بوده. FBI از مردم اطلاعات خواسته بود. در 500 تماسی که با FBI گرفته شده بوده درباره آروی این شخص هم اطلاعاتی بوده و ماموران FBI رو به سمت اون سوق داده. ممنونم از تو. سولماز شریف همکارم از نیویورک با ما. اشاره بکنم این ماشین‌های آروی در واقع ماشین‌های سفری یا کاروان هستن که اتاقکی دارن و میشه باشون سفر کرد. باز هم در آمریکا بالاخره مهلت ترامپ برای امضای لایحه حمایتی 900 میلیارد دلاری کنگره برای مقابله با پیامدهای اقتصادی کرونا دیشب تموم شد و ترامپ همونطور که گفته بود و به دلیل انتقاداتی که به این لایحه داشت اون رو امضا نکرد و حالا کمک بیکاری 14 میلیون نفر و همینطور طرح ممنوعیت تخلیه مستاجران متوقف میشه. سمیرا قرایی از واشنگتن با ما. اشاره بکنم که کمی تأخیر داریم در ارتباطمون با سمیرا. سمیرا، از تازه ترین ها بگو الان وضعیت این 14 میلیون نفر چه خواهد شد؟ روز شنبه دیروز آخرین روزی بود که این افراد، این 14 میلیون نفر که اعلام بیکاری کردن در آمریکا، آخرین حقوق بیکاری خودشون رو دریافت کردن. با این اقدامی که آقای ترامپ انجام داد، این امضایی که نکرد، این افراد فعلا حقوق بیکاری دریافت نخواهند کرد و اون چک 600 دلاری که قرار بود هر بزرگسال آمریکایی که در سال زیر 75,000 دلار درآمد داره رو دریافت بکنه، اون هم در واقع
فعلا متوقف هست. آقای ترامپ 5 روز پیش اعلام کرده بود که این بسته کمک‌های مالی که کنگره تصویب کرده بسته نانجیبانه‌ای هست و به جای اینکه به هر فرد $600 بدن، او خواهان این بود که $2000 دریافت بشه، داده بشه. حتی جمهوری خواهان مخالف این تغییراتی بودند که آقای ترامپ مایل به اجرای کردنش بود. نکته مهم این هست که این طرحی که به کنگره رفت در ابتدای دسامبر با مشورت آقای ترامپ و وزیر خزانه‌داریش استیو منوچین تهیه شده بود و در واقع یک جور موافقت شده بود با این $600، ولی در نهایت آقای ترامپ بهش انتقاداتی رو وارد کرد، در حالی که آقای منوچین اون رو طرح عالی مینامید. آقای ترامپ میگفت که طرح نانجیبانه‌ای هست و ازش استقبال نکرد و حالا باید دید که روز دوشنبه فردا کنگره چه تصمیمی خواهد گرفت. یک بسته کلی هست که حتی ممکن هست که دولت رو از روز سه‌شنبه به تعطیلی بکشه در واقع این امضا نکردن آقای ترامپ. قرایی در واشنگتن دی سی. ممنونم از تو. اگه بحران شیوع ویروس کرونا برای همه دنیا بدبختی داشت، برای چینی‌ها به نظر میرسه که نون و آب هم داشته. گزارش‌های اقتصادی تازه نشون میدن که چینی‌ها به خاطر همین تا سال 2028 یعنی 8 سال دیگه اقتصاد آمریکا رو پشت سر میذارن و بدل میشن به ابرقدرت اصلی اقتصاد دنیا. ولی چطوری؟ بیاین از رشد ناخالص ملی شروع کنیم که یکی از شاخص‌های کلیدی در ارزیابی رشد اقتصادیه. این وضعیت پارسال چین و آمریکا و البته چند تا کشور دیگر رو نشون میده. حالا ببینیم وضع این دو تا کشور در سالی که کرونا اقتصاد جهان رو فلج کرده چطوریه. همونطور که می‌بینید اقتصاد چین خیلی کمتر از آمریکا از بحران کرونا آسیب دیده. حالا بیان یک کمی این منحنی رشد ناخالص ملی رو عقب و جلو کنیم. سال 2000 یعنی درست 20 سال پیش وضعیت چین در مقایسه با آمریکا اینطوری هست که روی تصویر می‌بینید. خیلی از ما یا محصولات و حتی لباس و ماسک چینی تو خونه داریم یا حتی گوشی موبایل کامپیوترمون حتی اگه برندهاشون آمریکایی باشن در واقع توی چین ساخته میشن. حالا بیاین به صادرات پارسال دو کشور نگاه کنیم. از نظر میزان بدهی آمریکا 104% افزایش داشته و چین 50%. بدهی آمریکا از چین بیشتره و هر سال هم افزایش پیدا کرده. این نمودار هم نشون میده که تعداد شرکت‌های بزرگی که جزء 500 شرکت بزرگ دنیا هستن توی چین رو به رشد، در حالی که تا چند سال پیش این جایگاه در اختیار آمریکا بود. اما در زمینه شاخص توسعه انسانی یعنی معیارهایی برای سطح زندگی مناسب، چین هنوز خیلی از آمریکا عقب‌تره که یکی از دلایل اصلیش جمعیت زیاد و اختلاف گسترده بین مناطق روستایی و شهرهای بزرگه. سارا وخشوری مدیر مؤسسه بین‌المللی انرژی SVB از واشنگتن دی سی با ماست. خانم وخشوری، همه نمودارها دارن نشون میدن که به نظر میاد طی حالا 7-8 سال آینده، شاید کمی بیشتر شاید کمی کمتر، تولید ناخالص داخلی چین از آمریکا جلو میفته. اما آیا این به این معنا هستش که این ابرقدرتی اقتصادی آمریکا رو هم آمریکا از دست خواهد داد یا فقط این یک عدد و رقم هست؟ بله، حتی چند سالی قبل از اینکه کرونا اتفاق بیفته این نگرانی در لایه‌های مختلف هم تصمیم گیری هم فکری و اکادمیک در آمریکا به وجود اومد که احتمال این تغییر ابرقدرت از آمریکا به چین اتفاق بیفته به دلایل مختلف، نه فقط اقتصادی بلکه شاخص‌های دیگه مثل قدرت نظامی چین در حال افزایش هست، نفوذ چین در اقتصاد و در کل دنیا، نفوذ سیاسیش در حال و نظامیش در حال افزایش هست، کنترل بر آبراهای دنیا. بنابراین شاخص‌های مختلفی هستن و یکی از شاخص‌های مهم تکنولوژی و اینکه چین در رسیدن فرض کنیم به تکنولوژی‌های جدید مثل تکنولوژی‌های فضایی یا روباتیک خیلی جلو افتاده. از شما سارا وخشوری مدیر مؤسسه بین‌المللی انرژی SVB از واشنگتن دی سی با ما. پزشک ایرانی به نام حسین صدرزاده، متخصص بیماری‌های خون و سرطان شناسی در دانشگاه و مرکز پزشکی بوستون، بعد از دریافت واکسن کرونا شرکت مدرنا به این واکسن آلرژی شدید نشون داده. این نخستین واکنش شدید مربوط به واکسن مدرنا است که گزارش شده. تزریق واکسن مدرنا از هفته پیش و فقط 3 روز بعد از گرفتن مجوز از FDA یا سازمان غذا و دارو در آمریکا شروع شده. دکتر حسین صدرزاده همین حالا از بوستون به ما پیوسته. آقای صدرزاده، تعریف بکنید اول چه اتفاقی براتون افتاد و الان حالتون چطوره؟
سلام میکنم به شما فردا جان، ممنونم از دعوتتون. بله، وقتی که واکسن مدرنا رو من تزریق کردن به من در بیمارستان باستون مدیکال سنتر، من احساس تپش قلب داشتم به صورت خیلی شدید و یکم صبر کردم که ببینم آیا این تپش قلب به صورت ترانزینت خواهد بود یا نه. بعد حدود 2-3 دقیقه بعد که من به اتاق ابزرویشن منتقل شدم، احساس کردم که تپش قلبم خیلی بیشتر هست و سوال کردم که لطفاً بیان علائم حیاتی من رو اندازه بگیرید و متوجه شدم که علائم حیاتی من ضربان قلبم 154 بود که برای اولین بار بود که می‌دیدم و بعد از حدود 2-3 دقیقه احساس کردم که تمام بدنم خیس شده و فشار خونم به شدت افتاده بوده، رنگم کلاً پیل شده بود و اینکه میدونستم که الان توی آنافیلاکتیک شاک هستم، چون این سابقه رو من داشتم به مواد غذایی دریایی در قبل و این تجربه رو داشتم و خودم داروی خودم رو به خودم تزریق کردم. اینجکشنی که اپیپن رو که همراه خودم داشتم رو خودم تزریق کردم و به اورژانس منتقل. حالت انرژی همون آلرژی همون حالتی بود که دفعات پیش هم داشتید یا متفاوت بود از اون؟ نه، حالت آلرژی همون حالت بود ولی شدتش بیشتر بود. یعنی حالت ضربان قلب و تنگی نفسی که احساس کردم بیشتر از حالتهای آلرژی شلفیش که قبلا داشتم بود. خیلی متاسفم، بعد تجربه خیلی ترسناکی باشه در اون لحظه که تازه واکسن هم زدید. اما میخوام بپرسم که چقدر الان این براتون باعث نگرانی هست در مورد این واکسن و توصیه‌تون به دیگران چه از کسانی که مثلا آلرژی مشابه دارن بهشون پیشنهاد میکنید این واکسن رو بزنن و اگر میزنن تحت چه شرایطی بزنن؟ بله، سوال بسیار خوبی هست. برای خود من که این تجربه رو داشتم، خب مسلماً واکسن شماره مرحله 2 رو نمیزنم. من پیشنهادم برای کسانی که این واکسن رو میزنن این که آلرژی خودشون رو بشناسن و اینکه اگر سابقه آلرژی شدید دارن و توی گروه های ریسک هستن، توی گروه های ریسک افرادی هستن که بیماری قلبی ریوی دارن، اینا حتما واکسن خودش رو در یک جاهای بیمارستانی بزنن که اگر نیاز باشه و اتفاقی بیفته کادر پزشکی و کادر درمانی آماده اونجا باشه. دکتر سرزاده، چون فرصتمون کمه خیلی کوتاه میخوام ازتون بپرسم آیا با مسئولان شرکت مدرنا هم تماس گرفتید؟ اونا در جریان هستن؟ بله، من اول ایمیلی که دادم به مدرنا صحبت کردم و قراره که باهاشون هفته آینده صحبت بکنیم و بهشون گفتم که من آمادگی همه جور همکاری رو دارم که بتونن از خون من یا از سرم من بتونن اطلاعات جدیدی پیدا بکنن. سپاسگزارم از شما دکتر حسین سرزاده، متخصص بیماری‌های خون و سرطان شناسی دانشگاه و مرکز پزشکی بوستون از همین شهر در ایالت ماساچوست با ما. اتحادیه اروپا هم از امروز واکسیناسیون سراسری کرونا را شروع کرده. واکسن فایزر و بایونتک در تمام 27 کشور عضو این اتحادیه توزیع شده و قرار در این طرح واکسیناسیون همگانی کل جمعیت 450 میلیون نفری این اتحادیه به تدریج واکسینه بشن. در مرحله اول هم در بعضی از کشورهای اتحادیه اروپا سالمندان و کادر درمانی واکسینه میشن. نیلوفر پور ابراهیم خبرنگار ما از پاریس با ماست. نیلوفر، میدونم که حتی بعضی از کشورها پیش از موعد رسمی شروع کردن این واکسیناسیون رو. بله، از دیشب بر کشورها مثل آلمان شروع کردن به دلیل اینکه میگن وقت تنگه و باید هرچه سریعتر افراد رو ایمن بکنن در مقابل این ویروسی که حالا نوع جهش یافتش در حداقل 8 کشور اروپایی شناسایی شده و سرعت سرایت اون در نتیجه بیشتره. یک زن 101 ساله آلمانی اولین کسی که در آلمان این واکسن رو گرفته و در کشورهای دیگه مثلا ایتالیا یک پرستار در همون بیمارستانی که اولین زوج چینی که ویروس رو به ایتالیا آورده بودن در اونجا بوده، این در واقع واکسن به او تزریق شده. در کشورهای دیگه هم بر اساس اولویت‌هایی که تعیین کردن معمولاً به افراد مسن و کادر درمانی با یک سری اولویت‌های مشخص در مراحل مختلف تزریق میشه. یکی از مشکلاتی که فرانسه باهاش روبروی راضی کردن مردم به زدن واکسن، در فرانسه مردم به شدت بی‌اعتماد هستن
هستن به واکسن و همینطور دولت فرانسه. به خاطر همین میگن 40% از مردم فقط گفتن که این واکسن رو میزنن و برنامه دولت اینه که تا حدوداً اوایل تابستان 15 میلیون نفر و بعد از اون کل جمعیت رو واکسینه بکنن، جمعیت بزرگسال رو. این واکسن ها فعلا از همونطور که گفتی از فایزر تهیه شده، ولی اتحادیه اروپا به شرکت های دیگه هم سفارش داده تا در صورت نیاز از واکسن های دیگه هم استفاده کنه و میگه یک تیم نظارت رو هم تشکیل داده که به طور مشخص از مؤسسات و پزشکان و پژوهشگران هستن و به طور روزانه بررسی میکنن نتایج و وضعیت افراد رو برای اینکه ببینن این واکسن چطور عمل میکنه. ممنونم از تو نیلوفر پور ابراهیم، خبرنگار ما در پاریس با ما. خب قبل از پایان برنامه این رو هم بگم که پلیس تهران کمی پیشتر گفته که شمار جان باختگان حادثه ریزش بهمن در ارتفاعات توچال به 12 نفر رسیده. سرهنگ محمد مقدسی فرمانده یگان کوهستان گفته عملیات تجسسی حالا به پایان رسیده و اجساد 12 نفر از کوهنوردانی که روز جمعه مفقود شده بودند پیدا شده. متاسفم برای خانواده هاشون. تصاویر 4 نفر از اونها که منتشر شده رو در انتهای برنامه پخش میکنیم. تا برنامه بعدی، بدرود.